شام بخیر. شام بخیر بابای ملا. و فکرم رهگم زدید. نه پسرم، مرا فرشته ها راهنمایی میکنن. یک رفیقم رهگم زده است، آمدم تا او را راهنمایی کنم. مانده نباشید. اگر بازی نکنی خیز دیگر کس شینه. شوکت برادر جان خوش آمدی برادرم. دمت را گیر، مرا گوش کن. پولها را کجا کردی؟ حیوان، فقط به من نگویی که همه پولها را بوی دادی. تو چی ها میگویی برادرم؟ نخود همه پول رو بویدیم. انا نصفش رو بوی دادم. نصفش رو؟ شوکت، نصف پولها همین است. من به مردم محله چی میگویم؟ برادر جان در راه با دخترها وا خوردم. بعد به طرفخانه رفته خوراک دویم خوردیم، نوشیدیم، پولها کم شد و برای پولها را جابجا کردن به کازینو آمدم تا برد کنم. من توبه کرده بودم. خاموش. توبه کرده است. این توبه در سرت ماند. با تو بعد گپ زنان میکنم. بعد شامتان بخیر جنابان. حالا برادرم خطا کرده است. پولی که از خودش نبود و آن را باید خیر میکردم آماده اینجا بوی داده است. خواهش میکنم پولها را به من برمیگرداندید. این خیلی کار خوب میشد. بعد بله، من این پولها را برده به یتیمان میسپارم و ثواب شما هم میرسد. نمیشود دملو. در تو پولها را باید داده. با دملو مسئولیت کرده پولها را پس گردوندنی. جورا این مکر درمون نمیگذارد. اوه شوکت، توبه. اکنون حیاتتون برباد رفت. احتیاط کنید که برادر من فهمیده؟ خاموش. برادر گرامی قدرم. به حضور بازی کن. انا پول هم داریم. تقسیم کنید. داملوی محترم باز گناهگار نشوید. همش از نیت وابسته است. تقسیم کنید. داملا ما را هم گناهگار نکنید. پول شما با ما در کار نیست. در حق ما یک دعا کنید بس. برادری عزیز، میگویند قماربازی حرام است، اما نه در چنین حالت. حالا تقسیم کن. زام میکنم. پس میدهم. پس تقدیر من بلند بوده است. سراسیمگی این عمل شیطان است میگویند. نفهمیدم. شوکت، لبای برادر جان. چرا سخنهای مرا در اینجا هیچ کس نمیفهمد؟ جناب برادرم میگوید که مرحمت جنابان. گل جناب گل. برادرم گل را زد. دلم بود. بوی شدیم برادر. چرا من این کار را کردم؟ پر کن. بس برادر پر کن. این هم نصیب و تقدیر بلند من بود. شوکت پر کن. شوکت بس است. همینش کفایت. دیگرش مون برادر. همین قدرش بس است. دیگرش رو رفیقان بین خودشون تقسیم میکن. کیل از تو چی گفتم؟ شوکت به من داد نزن. برادر این همه پولها رو ما بود کردیم کو. همینش بس است. گیر جزدان رو از اینجا میرویم. با همه تشکر زیاد. بسیار هم شب خوش بود. حلاوت بردم. چی گویم؟ این هم نصیب و تقدیر بلند من بود. شبتان خوش. رفتیم.
دلم به آنها میسوزد. رفته او چگونه دوملا بود؟ اگر دامولا به حال ما رحم نمیکرد برادرش تمام کیسه ما را خالی میکرد. خدا از او راضی باشد. الکه سموسه کدوگی و علافی گفتی آوردم برای ریکورد. گوش کن شوکت، من به دیهات نزد مادرم میروم. این آشخانه رو فروختنی هستم. یگان خریدار نیست به خودت نمیخری. این رو ببین آدمی عجیبی به خدا. یک سموسه آوردیم گفته آشخانه مکتب آمده میسپاری. اکا جان من بیزار اومدم مکتب. در دوره کودکی من درسام میگرفتم. چقدر من مکتب به گردن میگیرم. به گردن نمیگیرم اکا جان. این ناممکن است. لبای بله تیار است. بیچاره آزی میبیارم. دوست کار. مایل اکا پنود به خدا. شوکت یه دسته اینجا رو نگاه کن. من به دریکت چای برده میبیارم. ای بچه تو دیگه اودان نیفتی؟ خدایا توبه این رو بینی ایشانای آخر زمان ایده. که خودو تیار کن برای من باشه قهوه. گپ نیست. با یگان ارزوی دیگه داری؟ نه دیگه چیز نمیخوایم یا خودی تو. مسکلای نوپگدی باری با رنگردیش بینه که این رو سیاه کودک. این کودک سر پروایگان کردن که سمبوسه بگو تیار کنم. خدا که کجا میفهمم؟ یا خدا که نانی لطفاً. तू ही तो जन्नत मेरी तू ही मेरा जुनू तू ही तो मन्नत मेरी तू ही रूह का सुकून तू ही अखियों की ठंडक तू ही दिल की है दस्तक और कुछ ना जानू मैं बस इतना ही जानू तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब خدا दिखता فرمودم. है यारा मैं क्या करूं خدای توبه. یک خداگی نانی دهید لطفاً. از کجا این کارگرها رو مییابند؟ بخشیش شما کار را شروع کرده جناب؟ با شما میگویم نمیفهمید. خدا جانم این دیوانه است چی است؟ معلمه بانو بابای कैसी है ये दूरी कैसी मजबूरी मैंने नजरों से तुझे छू लिया ओह कभी तेरी खुशबू कभी तेरी बातें बिन मांगे ये जहां पा लिया तू ही दिल की है रौनक तू ही जन्मों की दौलत और कुछ ना जानू شوکت شوکت برادر ارین همیشه را چند پول گفتی اکا؟ نفهمیدم قهوه خانه را چند تا میگویی؟ چیست راستی میری؟ بچه چند سو میفروشی؟ تیز بگو وقت رفته است. 200 تا او $200,000؟ بله بچه سر تا گویی. 1000 دانشجو میخونم. برادر 1000 دانشجو میخونه میگویی با نقشه 200,000 گفتی است بخدا. این مجبوری نیست برادر. من یک دو روز پول جمع کردم این همیشه را میخرم. لیکن یگان کس با نفروشیش. من 200,000 دا همیشه را میخرم. 200 فهمیدی؟ گپ نیست. مرد است برادر. مردکه لازم مخیر سردارم شما رو پیش هجری برده جنیاتون رو برآوردن در کار. اکی میشم که کشته باشد. سردارم جنگاور مثل خرگوش دویده رفت. سردارم از این پس مصلحت میکنیم کلتکلش رو من جنگاور رو شما تعقیب میکنیم. این خیلی نمیشود. کسی نم را برگردن بگردن جهان رو به یک را برشکنم. آن آنجاست خزینه را برگردن سرت مرا ما بروسیم نمیدونی تو هیچ کس به منظور دیده است. لوند خیالات را دیدی؟ دروغ راست گفتی. آبا چه بست؟ با آب افتاد. لوند کونه رو بزنه نمیتونه وجدان سالم ببرونم که خلق بشه بکن. کونه دست ما بگه که کونه میترسم. تو چقدر آدمی بی انصاف بوده ای. همکارت آب خورد نجات دست دیده. ما بگه که خلق بشم میبرم. ابله من تو را بابا گیته هلپ می لوند یوریدی ایست کلتکل است. قبلا ببرونم که وجدان سالم در توفیلا به حال درو بند. من فکرم که من که تگیم هم ترسید. آمدم کن اینجا بیا.
پسرم مثل دلفی چلو کن دستت رو ده بگیرم که برده بیا بگیرم اکا بیا بگیر نه پسرم من به آدم هایی که گمراه هستند راه نشان دادن آمدم. کن اینجا بیا میدونن اچکیام اکولا خورد آیسته با قبوگی یکان جورا نمیبینم شاید من تو رو میدارم اکاونا لگان و دل زبی و کچکم این درون ببرورا گوش کو و اونا جنگاور هم میشناسن نه دستگیر کده میتوانانش همین کم میفهمونیم هیچی نمیفهمی اکا ات در کله های پوک شما روید با ماشین زود بگذاری بس نومد بپرانو هجری من شوکت میگم شوکتم نمیفهمی شوکتم و اون نفهمم آخر شرف حق حلال کن حلالت بود حلال کن تو هم نمک برادر حقی منم حلالت بود شرف اکا کنون زن بون ندادی آخیر بزن مرم اکا کنون نایلش خواب سیده باشی کجا میره اکا؟ قماتا بوده کجا میره بس دیگر راهی گریز نداری جنابی پا استوب جناب پا میبریم در اینجا کم تر مسحتت بکنیم فهمیدی نفهمیدی با قبری پدرت رفتن گیرو مرا ببخشید پسرم ببخشید خطا نآمدم برای آن آمدم که تو بر این پدر نلدهای عاقی پدر را برای راست هدایت کنم. بیچاره زن نگرفته رفت در منور شده دلش. این دختر قادر گفتنی آدم را پدر گفت؟ آزی من پولدار باشم همه مرا پدر میگن. من یک فکر دارم ما چرا کاردار میشویم او رو به نزد پیگی کار استادمون میبریم او چی کاری خواهد کند آفرین به تو شرف بیهودن نگفتن که ساعت ویران هم در یک روز 2 مرتبه ساعت رو درست نشان میده فکر خوب است دادم بخشی شمک دیوونه خزینه ام را دزدیدید لعنتی خزینه از من بود چه خزینه ام را میدزدیدم باز اصلا دزدی اساسی تو هستی دزدی حقیقی تو هستی خزینه ای مردک به مسلمانت کنم آخی چخل آدمی تو این بدبخت ها چی میگن آخی من بینم مسلمانم سونک پخت رو یا خدایا آخی بکشختکی ببریم چی میگن بدرم لحکل نکو نه ایره او بردی چکو کیسه سالتو میگه چی بکم شراب بکم آکازیو گفتنی و دام تو رو دیدن میخواهد بروتاش دراز بینیش قرنه افت شمخیلیه بله اکا همون بدروی ها؟ اوه تو هم زیان نیستی؟ امروز باشه ما خدمت میکنیم ایده شاورماش بره بچو میریم کانون میکشیم تیز می اکا کلیا چی میگوی؟ همین کالتکلاس با شبکت با خیالم یک جا کار میکنن نمک میگه از پس کالتکلاس شیم همین شبکت ها اوپی کدام قپیم چی گفتی؟ ها کانونی دیونه باز مرا میکابی با گفته که شوکت بخپم پوست میکنم در درونش که های علفه جو میکنم انا من امروز گبزن شده با بدبخت دختری بیچاره گریخته رفت از پشتی کی از پشتی تو خاموش باش حیوان پرانش ای بچه یور زدن کو وجدان انسانیم ار میرم بیارم گریز لعنتی گریز بریم گوشنود هر دویمون رو نابود میکنن شرف جان همه این کارها رو ما با خاطری اکه کنعان میکنیم در حال با هجری عروس یابیم کنعان شفا میابد ای تایلا ما خمون کایزن میگیریم ها بسیار خوب ولی اکای کنعان از نزدیکانش دختر گرفتن میخواهد ما هجری رو با دخترهایی که از آزمون انتخاب کردیم چل خانه دار میکنیم دخترها حتی خبر ندارن این مهم نیست از همین دخترها اگر یک تاش را هجری انتخاب کند دیگرش را اکای کنعان حل میکند تو یک تا درون بدروه
چه خیل چهره است که مانندی لال است، این چه خیل چشم است که مانندی نرگس است، این چه موی است که مانندی سنبل است، این چه خیل قد است که مانندی چنار است. ای پری، ای چهره ای تو به دلم هیجان آورد، وجودت مرا به فتنه کشید، چشمانت مرا به اشوه کشید، مویهایت مرا با خود عاشق کرد. тайло шараф бар падару наълади чӣ коред кардесӣ? намак манро мегирад. ҳайвон, мо барои ҳиҷр арӯз кофта истодем. ин духтар мисли асп аст, мисли байдар туро ҳам қабул намекунад. аст бошад боз хубтар. бигзор бо пойҳои мисли оҳуяш дар дили ман сайр кунад. уф шараф гӯш кун, ба фикри ман ягон ҷои ин духтар ба ҳиҷрӣ маъқул намешавад. ташаккур духтари хола, почот камтар дароза метавонӣ равӣ. марҳамат. ман ҳам бароям шин беақлӣ накун шараф. арӯси дуюм. марҳамат. чӣ хушрӯ будаён шараф. хай номи ширинактон чиаст? гул. гул? ба худо хутамранги гулбазеби. ташаккури зиёд. бурҷут чиаст? ақраб. дахтари хола, бурҷи ман ақрабай. ақраб ба ақраб туғрӣ мея ба хаёлам. ба фикрам ҳамаашро туғрӣ фаҳмидия? ақрабро неш зада мекушад. мувофиқ нестам. бурҷе ки бо ақраб хуб мувофиқ аст, ин бурҷи нишонзан аст ки бурҷи ман бошад нишонзан аст. ака канун, духтарҳоро дидем, боз диданро идома диҳем. кадом духтарҳо? чиё мегӯед шумо? лаънати, ман медонам шуморо чӣ кор кунам. духтари хола, ман ҳами кинои баевӣ кадӯст намедорум. фақат кинои индист ки дар бораи ишқу муҳаббатае ку уна Салман хан, Шоҳрух хан, уна ду бародаран ку бисёр тамошо мекунам. онҳо бародар буданд? албатта, Салман хану Шоҳрух хан бародар буданд. амитах бачам бошад, падаршон буд. дар нақшҳои аслӣ ҳамин 4 нафар буданд. се то гуфти 4 то ҳисоб кардӣ? 4 мушаббини ҳушат мерава. чӣ гап аст инҷо? шараф. сухани охиринатро